یه خبر جدید و بسیار شوکه کننده از رسانه‌های غربی منتشر شده که همین الان هم تمام رسانه‌های جهان رو به تکاپو انداخته. اما چرا؟ به خاطر اینکه تا قبل از این همه فکر می‌کردن که موشک‌هایی که از سمت ایران شلیک میشن اهداف مشخصی ندارن و به صورت کلی به محدوده برخورد میکنن، اما این گزارش تقریبا میشه گفت همه چیز رو عوض کرد. یه حمله دقیق به قلب اسرائیل از پشت سانسورهای خبری و از پشت سکوت مقامات اسرائیل بیرون اومده و به قول معروف میشه گفت که ما هیچ وقت پشت ابر نمیمونه. درود بر شما، اینجا کانال زاغ مدیاست و من هم مخلص شما جلال هستم. امروز با یک ویدیوی بسیار ویژه پیش شما اومدم. میخوام ابعاد حمله موفق موشکی ایران رو به یکی از محدوده‌های مهم اسرائیل رو برای شما بررسی کنم که تا به امروز کسی در موردش صحبت نکرده بود. حتما تا پایان ویدیو همراه من بمونید چون مطمئنم اطلاعاتی که در داخل این ویدیو میبینید رو جای دیگه نشنیدید. ولی اگر تا به الان کانال ما رو سابسکرایب نکردید این کار رو انجام بدین، دکمه زنگوله رو بزنین تا از محتواها و ویدیوهای آینده ما با خبر بشید. لایک هم فراموشتون نشه. و اما امروز میخوایم در مورد یکی از جنجالی ترین و شاید محرمانه ترین وقایع نظامی جنگ ایران در مقابل اسرائیل و آمریکا صحبت کنیم. واقعی که توی ابعاد رسانه‌ای اولش به عنوان یک خطای موشکی و برخورد به یک ساختمان مسکونی معمولی در تل‌آویو معرفی شد، اما حالا با گذشت چند ماه اسناد و گزارش‌های بین‌المللی پرده از یک واقعیت کاملا متفاوت رو برداشتن. واقعیتی که نشون میده هدف یک آپارتمان مسکونی نبوده، بلکه یکی از مخفی ترین، استراتژیک ترین و حیاتی ترین هسته های اطلاعاتی ارتش اسرائیل در قلب تل‌آویو هدف قرار گرفته، یعنی مقر فرماندهی زمینی و پردازش داده های واحد 9900 آمان. تأسیساتی که بر اساس گزارش ناظران رسانه‌ای و اسناد فاش شده از آژانس‌های اطلاعاتی غرب هدف موشک‌های نسل جدید ایران به ویژه موشک بالستیک هایپرسونیک فتاح قرار گرفته. تو این ویدیو می‌خوایم با تکیه بر گزارش‌های رسمی رسانه‌های اسرائیلی و وبسایت‌های تحلیلی آمریکایی مثل اسپایتاک برای شما به طور دقیق کالبد شکافی کنیم که در روزهای پایانی فوریه 2026 چه اتفاقی در خیابان یهودا هالوی رخ داد. واحد 9900 چیه؟ چرا ایران این نقطه را به عنوان هدف استراتژیک خودش انتخاب کرد و این حمله چه تأثیری بر توازن قدرت نظامی در منطقه گذاشته؟ حتما تا پایان ویدیو همراه من بمونید. و اما بیایید اول زمان رو یک کمی به عقب برگردونیم، به روز 28 فوریه سال 2026. در روزهای آغازین تشدید درگیری‌ها، بوقای اعلام خطر توی سراسر تل‌آویو به صدا در اومدن. پدافند چند لایه اسرائیل شامل سامانه‌های عرا و پیکان و فلاخن داوود به حالت آماده باش کامل در اومده بودن تا آسمون پایتخت اداری و اقتصادی این رژیم رو پوشش بدن. با این حال غرش یک انفجار مهیب در مرکز تل‌آویو سکوت شب رو شکست. فردای اون روز رسانه‌های رسمی تصاویر یک ساختمان نیمه تخریب شده در محل لوهائر و خیابان یهودا هالوی رو منتشر کردند. گزارش‌های اولیه حاکی از این بود که موشک ایرانی یک منطقه کاملا مسکونی برخورد کرده، یک ساختمان رو ویران کرده و
به قول خودشون متاسفانه باعث کشته شدن یک شهروند فیلیپینی که به عنوان پرستار اونجا کار میکرده انجام شده. دستگاه سانسور نظامی اسرائیل به سرعت وارد عمل میشه، منطقه رو قرنطینه میکنه و روایت رسمی رو بر روی این محور قرار میده که موشک‌های ایرانی دقیق نیستند و مناطق مسکونی رو مورد هدف قرار میدن. اما این تمام ماجرا نبود. اخیراً رسانه اسرائیلی هین هشئیت که یکی از معتبرترین ناظران و تحلیلگرای رسانه‌ای در داخل اسرائیل محسوب میشه، دست به یک افشاگری بسیار مهم زده. این رسانه با بازنشر گزارش اختصاصی از وبسایت آمریکایی اسپایتا که در حوزه امنیت ملی و امور اطلاعاتی فعالیت میکنه فاش کرد که دقیقاً در 50 فوتی محل اصابت این موشک مؤسسه ملی ژئودزی اسرائیل قرار داره، ساختمانی که دهه هاست زیر پوشش یک نهاد علمی و نقشه برداری فعالیت میکنه، اما در حقیقت یکی از کلیدی ترین مراکز عملیاتی واحد 9900 شاخه اطلاعاتی نظامی ارتش اسرائیل همون آمان است. وقتی ابعاد فنی ناوبری موشک رو بررسی میکنیم متوجه میشیم که این موشک دقیقاً به هدف خودش رسیده، به معنای خطای سیستم اصلا نبوده، بلکه به معنای یک نقطه زنی فوق‌العاده دقیق در شرایط جنگ الکترونیک بسیار شدید بوده. در واقع موشک دقیقاً به حریم اصلی هدف برخورد کرد. برای اینکه درک کنیم که چرا این حمله تا این حد برای ساختار نظامی اسرائیل سنگین بوده، باید ماهیت و وظایف واحد 9900 رو به طور دقیق کالبدشکافی کنیم. در ساختار ارتش‌ها اطلاعات به بخش‌های مختلفی تقسیم میشن: اطلاعات سیگنالی یا همون شنود، اطلاعات انسانی که میشه جاسوسی و اطلاعات بصری یعنی تصاویر ماهواره‌ای و هوایی. واحد 9900 در شاخه اطلاعات نظامی ارتش اسرائیل آمان مسئولیت مطلق پخش سوم رو داره، یعنی اطلاعات بصری، جغرافیایی و ژئومکانیک بر عهده این واحده. این واحد به نوعی چشم ارتش به شمار میره و وظایفش رو میشه توی چند لایه حیاتی دسته‌بندی کرد. مدیریت منظومه‌های ماهواره‌ای جاسوسی: واحد 9900 مسئول مستقیم کنترل، هدایت و دریافت داده‌ها از ماهواره‌های جاسوسی پیشرفته اسرائیل، به ویژه خانواده ماهواره‌ای اوفک هستش. این ماهواره‌ها با گردش توی مدار زمین به صورت 24 ساعته از زیرساخت‌های نظامی، پایگاه‌های موشکی و تحرک‌های نیروهای مسلح ایران، سوریه، لبنان و غزه فیلمبرداری و تصویربرداری می‌کنند. داده‌های خام این ماهواره‌ها مستقیماً به ساختمان‌های این واحد از جمله همین مرکز ژئودزی در تل‌آویو فرستاده میشه تا توسط سوپرکامپیوترها و افسران اطلاعاتی پردازش بشه. و اما نقش بعدی، نقشه برداری سه‌بعدی و شبیه سازی میدان نبرد. یکی از دلایلی که ارتش اسرائیل توانایی اجرای عملیات‌های پیچیده شهری در مناطقی مثل غزه یا زایحه بیروت داره، نقشه‌های سه‌بعدی میلیمتری هستش که واحد 9900 تولید میکنه. این واحد با تلفیق تصاویر ماهواره‌ای، عکس‌های هوایی جنگنده‌ها و داده‌های پهپادی یک مدل سه‌بعدی کامل از توپوگرافی شهری، ارتفاع ساختمان‌ها، موقعیت پنجره‌ها، ورودی تونل‌ها و حتی ضخامت دیوارها ایجاد میکنه. خلبان‌های نیروی هوایی و فرمانده‌های تیپ‌های پیاده قبل از ورود به هر معرکه‌ای اول توی اتاق‌های واقعیت مجازی این واحد نبرد و شبیه سازی و تمرین میکنن. مرحله سوم، ردیابی زنده و تشخیص تهدیدات با هوش مصنوعی. واحد 9900 از الگوریتم‌های پیشرفته هوش مصنوعی برای رصد تغییرات در زمین استفاده میکنه. به عنوان مثال، اگر توی یک بیابون یا دشت ایران یا جنوب لبنان جابجایی کوچیک خاک رخ بده یا یک خودروی سنگین تردد بکنه، سیستم‌های هوشمند این واحد به سرعت تغییرات رو شناسایی میکنن و اون رو به عنوان یک لانچر احتمالی موشک یا پایگاه زیرزمینی جدید به بانک اهداف ارتش اضافه میکنن. مرحله بعدی، هدایت جنگ اطلاعاتی پیشرفته. این یکی واقعا خیلی مهمه. شاید بپرسید این داده‌ها چطور به دست سرباز یا خلبان میرسه؟ اینجاست که مفهوم جنگ اطلاعاتی پیشرفته مطرح میشه. واحد 9900 سیستمی رو مدیریت میکنه که داده‌های پردازش شده اطلاعاتی رو به صورت رمزگذاری شده و مستقیم روی کلاه‌های هوشمند
خلبانای F-35 یا تبلت‌های فرمانده‌های میدان نبرد ارسال میکنه. یعنی فاصله بین دیدن هدف توسط ماهواره تا شلیک توسط جنگنده به چند ثانیه کاهش پیدا میکنه. حالا تجسم کنید یه موشک میاد و دقیقاً قلب پردازش این داده ها رو توی مرکز تل‌آویو هدف قرار میده. این اقدام به معنای کور کردن موقت چشمای عملیاتی ارتش توی یک بازه زمانی بسیار حساس هستش. برسیم به قسمت جذابتر ویدیو. حالا چرا فتاح؟ بررسی ابعاد فنی عبور از پدافند تل‌آویو. حالا به یه سوال خیلی مهم میرسیم. چگونه یه موشک تونسته از سد پدافند هوایی تل‌آویو که به عنوان یکی از متراکمترین رینگ های پدافندی جهان شناخته میشه عبور کنه و با چنین دقتی فرود بیاد؟ بر اساس تحلیل کارشناسای مستقل نظامی، این مأموریت ویژه تنها از عهده موشک‌های نسل جدید ایران به ویژه موشک هایپرسونیک فتاح برمی اومد. برای درک این موضوع باید بدونیم که سامانهایی مثل اراتو، اراتیری برای رهگیری موشک‌های بالستیک سنتی طراحی شدن، موشکایی که یک مسیر قوسی شکل مشخص و قابل پیش بینی رو در فضا طی میکنن. رادارهای پدافندی به محض پرتاب موشک مسیر اون رو محاسبه میکنن و موشک رهگیر به نقطه فرستاده میشه و اگر به سرعتش برسه برخورد میکنه. اما فتاح بازی رو تغییر میده. این موشک به یک نازل متحرک در کلاهک خودش که بهش اجازه میده برای پس از خروج از جو و در زمان ورود مجدد مسیرش رو به طور کامل تغییر بده. یک قابلیت به اصطلاح مانورپذیری در فاز نهایی یا همون مارو گفته میشه. وقتی که کلاهک با سرعتی بالای 13 ماخ وارد جو میشه و به صورت نامنظم تغییر مسیر میده، کامپیوترهای سامانه‌های پدافندی دچار خطای محاسباتی میشن و نمیتونن جلوشو بگیرن. خب این موضوع رو ما چند بار تکرار کردیم و گفتیم که واقعا جلوی فتاح رو نمیشه تحت هیچ عنوانی گرفتش. اما داستان موفقیت استراتژیک این عملیات به تل‌آویو ختم نمیشه. افشاگری‌های رسانه آمریکایی اسپایتاک نشون میده که ایران یک پیوست عملیاتی بسیار دقیق رو برای این حمله در نظر گرفته بوده. درست یک روز پس از ضربه به مرکز تل‌آویو، یعنی در اول مارس 2026، یه موج دیگه از موشک‌های ایرانی به سمت منطقه بتشمس میرن که اونجا به هدف خودشون برخورد. در همین حمله هم اولش رسانه‌ها از کشته شدن 9 نفر و زخمی شدن بیش از 45 نفر توی مناطق مسکونی یا حاشیه‌ای گزارش دادن. اما تحلیل جغرافیایی و استراتژیک منطقه نشون میده که هدف ایران بازم هدف یک منطقه کاملا سایبری و اطلاعاتی بوده. در فاصله نزدیک از محل برخوردهای بتشمس دو تا تأسیسات بسیار مهم، حساس و اساسی قرار دارند. پایگاه نظامی تپه‌های تل آزکا که یک مرکز فرماندهی پشتیبانی منطقه‌ای هستش. دوم، ایستگاه ارتباط ماهواره‌ای دره ایلا. ایستگاه در واقع هاب اصلی و زمینی برای برقراری ارتباط میون ماهواره‌های جاسوسی ارتش و ایستگاه‌های گیرنده متحرک توی میدون نبرد هستش. همونطور که می‌بینید یک زنجیره کاملا متصل اینجا وجود داره. در 28 فوریه مغز متفکر و مرکز پردازش اطلاعات واحد 9900 توی تل‌آویو هدف قرار میگیره و در اول مارس بازوهای ارتباطی و دیش‌های ماهواره‌ای پشتیبان در بتشمس زده میشن. این هماهنگی عملیاتی نشون میده که ایران قبل از آغاز نبرد نقشه کاملی رو از معماری اطلاعاتی و ارتباطات ماهواره‌ای حریف رو ترسیم کرده و زرادخانه موشکی خودش رو دقیقاً برای از کار انداختن این شبکه حساس تنظیم کرده بود. این دو مرحله پی در پی در اوایل سال 2026، همین چند وقت پیش، یک پیام بزرگ استراتژیک رو برای تمام تحلیلگرای نظامی جهان داشت که حالا هم که ابعادش کاملا مشخص شده. داکترین موشکی ایران به طور کامل تکامل یافته. در پایان هم باید بهتون بگم که انتشار تدریجی این گزارش‌ها و اسناد توسط رسانه‌های معتبر غربی و ناظرای داخلی توی اسرائیل بار دیگه هم نشون داد که حقیقت جنگ‌ها همیشه اون چیزی نیست که در ساعات اولیه در اخبار رسمی و پروپاگاندای رسانه‌ای به خورد مردم و به خورد مخاطب داده میشه. روایت برخورد موشک به آپارتمان مسکونی به دلیل خطای فنی، پوشش و بهانه‌ای بود تا
فلج شدن موقت یکی از حساس‌ترین واحدهای اطلاعاتی ارتش اسرائیل یعنی واحد 9900 لو نره. اما جغرافیا و ریاضیات در دنیای نظامی اصلا دروغ نمیگن. این حمله تایید کننده یک عملیات نقطه‌زنی موفق در بستر یک جنگ الکترونیک سنگین است. این رویدادها نشون میدن که فناوری هایپرسونیک و داکترین جدید حملات شبکه محور چطور میتونن معادلات نظامی رو توی یک سطح دیگه بازنویسی بکنن. به نظر شما ارتشای مدرن چجوری میتونن در مقابل این سطح از حملات به زیرساخت‌های اطلاعاتیشون محافظت بکنن؟ به نظر شما میشه جلوی موشک فتاحو گرفت؟ حتما برای من نظراتتون رو بنویسید. امیدوارم که با این ویدیو من تونسته باشم نظر شما رو جلب کرده باشم. حتما برای من نظراتتون رو بنویسین، لایکتون رو انجام بدین و اگرم دوست دارید این ویدیو رو میتونید برای بقیه دوستانتون هم اشتراک گذاری کنید. واقعا موضوع بسیار مهمی بود. اینجا کانال زاغ مدیاست و من هم مخلص شما جلال هستم.